سلام، باز هم به چینل یوتیوب ما خوش آمدین. امروز باز هم با یکی از غذاهای افغانی در خدمت شما قرار داریم. مواد لازمه قورمه پاچه را در ویدیوها قبلا دیدیم. حال مقدار روغن را به دیگ اضافه میکنیم و میگذاریم تا گرم شود. بعدا پیاز رنده شده را بالایش اضافه میکنیم و میگذاریم تا سرخ شود. البته زیاد سرخ نمیکنیم. نمک اضافه میکنیم. پاچه ها را دانه دانه به دیگ اضافه میکنیم. بعدا سیر اضافه میکنیم و به مقدار 4 الی 5 گیلاس آب که 1 لیتر میشه اضافه میکنیم. البته آب گرم اضافه میکنیم بالایش و میگذاریم تا بجوشد. وقتی که آب به جوش آمد سر دیگه بسته میکنیم و با مدت 1 ساعت بخار میدیم در حرارت کم. بعد از 1 ساعت گندم اضافه میکنیم. گندم همراه پاچه خوب میکس میکنیم. و باز هم مدت نیم ساعت بخار میدیم. بانجرومی را از قبل سرخ میکنیم. با مقدار کم از روغن زردچوبه اضافه میکنیم. و بعدا پاچه های نرم شده را بالای بانجرومی اضافه میکنیم و میکس میکنیم. حال مقدار آبی که به دیگ بخار داریم اون را هم بالایش اضافه میکنیم و مدت 10 الی 15 دقیقه میمانیم خوب بجوشد تا قورمه ما کمی سخت شود و خاصیت لزجی را به خود بگیرد. بعد از 10 الی 15 دقیقه قورمه پاچه ما تیار است
و بالایش مقداری از پاچه سیاه و تخم گشنیز اضافه میکنیم و نوشیجان میکنیم. سابسکرایب کنید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.